درود دوستان گرامی. آستین رگلان و یقه‌های پایدار مناسب انواع بارانی‌ها و پالتوها هستند. در این آموزش به روشی بسیار آسان الگوی این مدل پالتو رو براتون توضیح خواهم داد. امیدوارم که مورد استفادهتون قرار بگیره. الگوی مورد نیاز برای کشیدن این مدل پالتو آستین رگلان بهتره که الگوی رگالی شده باشه. اگه در کشیدن الگو مشکل دارین، آموزش به روش‌های مختلف کشیدن الگوی اولیه رو و همچنین رگالی کردنش رو در کانال گذاشتم، میتونین از اون استفاده بکنین. اولین کاری که برای این پالتو انجام میدیم، در این قسمت جلوی بالا تنه به اندازه 6 تا 8 سانتی متر میتونین بهش اضافه بکنین و این رو مستقیم امتداد بدین تا پایین لباس. برای کشیدن آستین رگلان این حلقه گردن رو تقسیم بر 3 می‌کنیم، 1/3 رو جدا می‌کنیم و این قسمت حلقه آستین رو هم میتونین تا روی کارور در نظر بگیرین یا 1 تا 1.5 سانت پایین‌تر از کارور هم میتونین در نظر بگیرین و این خط رو مستقیم وصل بکنین روی نقطه‌ای که اینجا روی حلقه آستین اینو مشخص کردین. وسط اینو به دست بیارین، به اندازه 1 تا 1.5 سانتی متر میتونین بالا برین و اینجا اینو به صورت هلال، حالت ماهیچه‌ای وصل کنین. قسمت پشت هم همین کار رو میکنین. حلقه گردن رو تقسیم بر 3 و به اضافه 1 سانت به همون مقداری که از کارور جلو پایین اومدین اینجا هم همین کار رو انجام میدین و این دوتا رو به هم وصل میکنین. از این وسط به اندازه 1 تا 1.5 سانتی متر بالا میریم و این قسمت رو ماهیچه‌ای میکنیم. قبل از اینکه اینو قیچی بکنین، سجاف این قسمت جلو رو و همچنین سجاف قسمت پشت رو هم رسم بکنین و رولت بکنین روی کاغذ جداگانه. اینو نگهداری بکنین. بعدن این قسمت شماره 1 رو از 2 جدا میکنین، قسمت شماره 3 رو از 4 جدا میکنیم. برای کشیدن سجاف قسمت جلو از اینجا حدود 4 تا 5 سانتی متر میتونین از این گوشه حلقه گردن پایین بیاین و در پایین الگو قد لباس هم 3 تا 4 سانتی متر داخل برین و ابتدا به صورت یک خط مستقیم و وصل میکنیم روی این قسمتی که اینجا علامت زدیم. این قسمت باید جداگانه روی کاغذ دیگه رولت بشه. برای قسمت پشت هم همین کار رو میکنیم. به اندازه‌ای که از اینجا داخل رفتیم دوباره از اینجا داخل میشیم. 7 تا 8 سانتی متر هم اینجا داخل رفته و این قسمت سجاف رو هم وصل میکنیم. این شد سجاف قسمت جلو قبل از قیچی کردن این قسمت و این هم سجاف قسمت پشت قبل از قیچی کردن این قسمت که آماده کردیم. این قسمت جلو میره روی دلای باز پارچه. قسمت پشت اگه این پنس رو نداشتیم میره روی دلای بسته پارچه، ولی اگه این پنس وسط پشت رو هم داشتیم باید بذاریم روی دلای باز پارچه. به هر روشی که بلدین الگوی اولیه آستین رو بکشین. این دوتا قسمتی که اینجا داشتیم به ترتیب شماره گذاری کردیم. این قسمتی که شماره 1 بود مال قسمت جلو بود، اینم که شماره 3 بود مال قسمت پشت بود. فقط نقطه‌ای که باید توجه بکنین، این گوشه روی این قسمت منطبق میشه و این گوشه هم باید روی این منطبق بشه. برای این قسمت هم همینطور. این گوشه، این لبه روی این قسمت منطبق میشه و این گوشه هم باید روی این قسمت منطبق بشه به این شکل. موقع دوخت این خط به هم دوخته میشه. بعد این خط دوباره میره سر جای اولیه خودش و به اینجا دوخته میشه. امتدادش این قسمت به این قسمت دوخته میشه و دوباره این خط اینجا قرار میگیره روی همون جای اولیه خودش و این حلقه هم روی این حلقه قرار میگیره و این میشه آستین رگلانی که ما لازم داشتیم برای این مدل لباس.
اگر روی مدل آستین رگلان این پالتو دقت کرده باشین، در اینجا یک قسمتی دوخته شده که لبه های این قسمتی که اینجا دوخته شده قیتان دوزی شده. بهترین روش انجام این کار اینه که چون این قسمت روی لباس به هم دوخته میشه و موقعی که این قسمت رو دوخت میزنیم این حالت رو پیدا میکنه، کمی حالت گود رو پیدا کرد. به همین دلیل بهترین کاری که برای این قسمت که حالت تزیینی قیتان دوزی شده روی اینه که بعد از اینکه این قسمت رو دوختیم نواری به پهنای 3 تا 4 سانتی متر تهیه بکنیم که طرفینش رو قیتان دوزی کردیم و روی این قسمت به حالت تزیینی دوخت بزنیم. برای طراحی یقه شکاری پایداری که روی این پالتو داریم، ابتدا خطی به اندازه 1/2 دور گردن رسم می‌کنیم. اندازه دور حلقه گردن پشت رو ازش جدا می‌کنیم، یه علامت می‌زنیم. از این گوشه 3 سانتی متر بالا رفته و از این قسمت هم 3 سانتی متر بالا میریم. این نقطه رو به اینجا وصل می‌کنیم. از این قسمت به اندازه این 3 سانتی متری که اینجا داشتیم بالا رفته یه علامت میزنیم. از اینجا هم همین کار رو تکرار میکنیم و این خطوط رو هم به هم وصل میکنیم. چون در مدل این قسمت حالت مستقیم و تیز داره، منم همین کارو میکنم، وگرنه میتونین یه مقدار اینجا رو هم هلال بکنین. این شد پایه یقه‌ای که لازم داریم. برای طراحی یقه شکاری روی این پایه از این گوشه دوباره 3 سانتی متر بالا میریم، یه علامت میزنیم و وصل میکنیم روی این قسمت. پهنای این قسمت رو میتونین 5 تا 7 سانتی متر در نظر بگیریم. از این گوشه این پهنا هر چقدر شد اندازه 2 سانتی متر میتونین اینو بیشتر در نظر بگیریم. یعنی از این گوشه حدود 9 سانتی متر بالا میرم. از این گوشه به اندازه 2 تا 3 سانتی متر بازم بیرون میایم، به اندازه 1 تا 1.5 سانتی متر هم دوباره بالا میریم که میشه این نقطه. حالا اینو وصل میکنم روی این قسمت. این قسمت هم وصل میشه روی این قسمت. این شد قسمت شکاری و این هم پایه اون. اگه خواستین در این قسمت پایه جای دگمه داشته باشین 2 سانتی متر میتونین براش پایه بذارین که این پایه را میتونین حالت هلال در نظر بگیرین یا اینکه حالت مستقیم داشته باشه. این قسمت دوریزه، این قسمت هم دوریزه. قسمت پایه را از این قسمت میذاریم روی دولای بسته کاغذ که کامل پایه را داشته باشیم. برای شکاری هم همین کار رو میکنیم. از این قسمت میذاریم روی دولای بسته کاغذ که کامل شکاری را داشته باشیم. موقعی که میخوایم بذاریم روی پارچه هر کدوم از اینها روی دولای باز پارچه قرار میگیرن و ما بینشون لایه چسبی قرار میگیره که ایستایی خوبی داشته باشه.